درست موقعی که جنگ شروع شد چند هفته قبلش برادر کوچیک من رفته بود خدمت سربازی. اول مهر بود، همچین روزی بود که جنگ ایران و عراق شروع شد. ما شبش نشسته بودیم شام می‌خوریم تو آشپزخونه با پدر و مادر و برادر کوچیک‌تر که تلفن زنگ زد و دیر وقتم بود. من گوشی برداشتم گفتم الو، دیدم صدای برادرمه که میگه که حرف نزن فقط گوش بده. گفتم چی شده؟ گفت ما توی راهن نظامی تهران هستیم و با قطار داریم میریم جنگ که نزدیک 2 سال در جبهه دزفول جنگید که طبیعتاً سالهای خیلی ناخوشایندی بودن اون 2 سال. دلیل عمده‌ای که من تا سال 1362 در تهران موندم همین قضیه بود، چون طبیعیه که در چنین شرایطی هر مادری دیگه تمام افزار کنترل اعصاب و اینا از دستش در میره دیگه. ولی لحظات خیلی تلخی بودن دیگه. مثلا 3 ماه اول اصلا ما نمیدونستیم کجاست و من برای اینکه شاید دلگرمی حداقل واسه مادرم پیدا بکنم و چون رفت آمد ماشین ها در مرکز شهر هم ممنوع بود، مجبور بودم با 3 تا اتوبوس برم تا اون پادگانی که این اونجا خدمت میکرد در تهران. راه خیلی طولانی و مدت‌ها توی صف وای میستادم از صبح کله سر تا یه موقع نوبت من بشه و برسم به اون میزی که فکر کنم 2 تا درجه دار به یک افسر نشسته بودن پشت میز و جواب میدادن که آشناتون یا بستگانتون که جبهه هستن کجا هستن. نوبت من که میشد مثلا از من میپرسیدن دنبال کی میگردی؟ میگفتم برادرم اسمش فلان. بعد خب اولی دفترچه نگاه میکردم میگفتن که ایشون شهید نشدن. بعد زخمی ها رو نگاه میکردم زخمی هم نشدن. بعد میگفتم خب کجا هست؟ اونو ما نمیتونیم به شما بگیم. بعد دوباره یک مسیر مثلا که حداقل 2 ساعت طول میکشید با اتوبوس با ظهر برمیگشتم خونه که به مادرم خبر بدم که برادر زنده است هنوز. روزایی بودن که شما میدونستین که وقتی صدای موتورسیکلت از توی کوچه میاد ممکنه موتورسیکلت صداش در خونه شما قطع بشه و کسی که سوار موتور زنگ شما رو بزنه و دور از جون بگه که برادرتون شهید شد. من یادم یه روز صبح خیلی صبح زود آفتاب تازه در اومده بود، زنگ در رو زدن. زنگ در رو که زدن من پا شدم و خیلی با قدم‌های راسخ و با یک اطمینان خاصی گفتم خب برم که خبر کشته شدن برادرمو بگیرم. رفتم در باز کردم دیدم که یه سربازی دم در وایساده با ریش انبوه و یه چپی القال خیلی کثیف و پوتین‌های درب داغون و بعد همینجوری وایسادم که به من بگه که چی شده. بعد از چند ثانیه دیدم که اون سرباز به من گفت من دیگه نمیشناسی؟ دیدم برادر خودمه. اصلا نشناختمش. ولی خیلی روزای عجیب بودن چون به تنها کسی که اعتماد داشت و تعریف میکرد که فجایعی رو شاهد بوده من بودم، چون به مادر که نمیشد گفت، به پدرم نمیشد گفت و من شنونده داستانهای فاجعه آمیز برادر بودم. دوره‌ای بود که من فکرم یه آنتراکتی لازمه که یه خورده به خودت برسی و اینا. بعد تصمیم گرفتم برم یک سر پیش همشیرم که سالها بود کانادا زندگی میکرد. منتها کانادا اون موقع نمیشد رفت به خاطر اینکه سفارتی وجود نداشت. من مجبورم برم از اروپا ویزا بگیرم و برم ببینم میشه رفت کانادا یا نه. با یه مکافاتی من یه ویزای 10 روزه برای آلمان گرفتم که برم از آلمان ویزا بگیرم برم کانادا. سال 1980 بین 83 84 من رسیدم اونجا، یعنی درست ژانویه بود. منم اصلا تا اون موقع اروپا نرفته بودم، اصلا هیچ
هیچی نمیدونستم مثلا چجوری میشه تک و تنها با مثلا مترو رفت و آدرس ها رو پیدا کردم سلام. ولی رفتم صفات کانادا رو پیدا کردم. صفات کانادا من گفتن که آقا شما نمیتونید تقاضای یک ویزای توریستی بکنین الان برای کانادا، برای اینکه شرایط در کشور شما طوریه که هر کسی که میره میخواد بمونه و شما اگه میخوای بری منطقیش اینه که تقاضای یک ویزای مهاجرتی بکنین که بتونین برین. و گفتم چقدر طول میکشه جوابشو من بدین؟ گفت تقریبا 1 ماه. تو 1 ماه موندن تو اروپا اون موقع با شرایط مالی من اصلا جور در نمیومد و منم اصلا اجازه اقامتش نداشتم. یه اتفاقی که افتاد، من تهران یه تابلو فروختم به یکی از این آلمانی هایی که در سفارت اینجا کار میکردن. اون اومد به من در آلمان یادم فکر کنم 2000 مارک به من پول داد که من با اون پول رفتم اول اداره امور بیگانگان در شهر بن. گفتم من میخوام بمونم یکم اینجا. بعد طرف من گفت شما پول دارین؟ گفتم بله. و تمام اون پول تو جیبم بود. گفت چطوری میتونی ثابت کنی که پول دارین؟ گفتم بفرمایید 3000 مارک گذاشتم رو میز. یارم یه دونه مهر زد توی پاسپورتم که فکر کنم 1 ماه بود. بعد من زنگ زدم به دوستم کامیز درم بخش، چند سال قبل از من رفته و با خانمش توی شهر اوبرهازن زندگی میکردم. بعد کامیز من گفتش که تو واسه چی موندی اونجا، اصلا پاشو بیا پیش ما و بعدم هر خواستی میتونی دوباره بری و بیای و اینا. نامه سفارت که اومد نوشته بودن که شما باید یک کارفرما در کانادا داشته باشین تا ما به شما ویزا بدیم. بعد این قضیه اون موقع میبایست شما یه چیزی تو مایه‌های $10,000 اینا خرج وکیلش میشد که اون پول من نمیتونستم بدم، نمیتونستم خرج کنم. با کمال شرمندگی مدتی مزاحم آقای درنبخش شدیم اونجا. این مدتی من خونه درنبخش بودم میشستم برای اینکه بیکار نباشم و اینا یه سری تابلوهای خیلی کوچیک با آبرنگ و مداد رنگی اینا میکشیدم. بعد مادر خانومش که میومد میرفت، یه خانم آلمانی مسن، خیلی محبت میکرد به من. منم به خاطر محبتاش یکی این کارهای کوچیکو کشیده بودم گفتم که این مال شما. بعد این خانم باور نکرد که من اینو میخوام کادو بهش بدم. گفت من اصلا پول ندارم اثر هنری بخرم اینا. گفتم نه خانم این یه کادوئه، من اصلا پول نمیخوام از شما. بعد این گرفته هستش گفت مثلا باورم نمیشه و اینا. گفت من میبرم توی بهترین جای اوبرهاوزن یه گالری هست میدم اونجا اینو قابش بکنن. این پاشوت رفت، نیم ساعت بعد برگشت گفت خانمه صاحب گالری میخواد فوری تو رو ببینه. گفتم باشه. من رفتم تو اون گالری، بعد از 1 ساعت با یه چک 2000 مارکی برگشتم خونه. در واقع شروع تمام قضیه بود. این خانم به من سفارش داد که گفت یه مقدار دیگه اینو واسه کارهای همین قدیه بزرگتر برام بکش و اینا. بعد همین باعث شد که من جرئت کنم برم به کمک هلگا خانم کامبیز یه استودیوی کوچیک اجاره کنم. یه استودیوی 27 متر مربع بود در حد اکثر، شامل یه اتاق احتمالاً 20 متری میشد با یه دوش و یه دونه جای کوچولو برای آشپزی که فکر کردم که برای یه دوره گذرایی اونجا بدم نیست. گفتم میشه هم نقاشی کرد و فعلا اینجا زندگی کرد، کار کرد، ببینیم چی میشه دیگه. ولی کار خیلی جسورانه‌ای بود چون من اصلا جز فعلا این ممری که این خانم از من تابلو خواسته بود امید دیگه نداشتم. ولی من اجاره کردم اونجا، اجاره کردم، شروع کردم به کار رو. چون تلفن نداشتم، تلویزیون نداشتم، رادیو نداشتم، هیچ چی نداشتم. من فقط یه دونه دوشک رو زمین بود با یه میز کار، یه دونه دو صندلی تاشو و حتی رنگ و روغن و سپایه و اینا هم نداشتم. اصلا پولش نداشتم بخرم، یعنی اصلا زورم نمیرسید که برم رنگ و روغن و سپایه هم بخرم. یه بار یه نفر زنگ میزنم در رو وا میکنم، دیدم که یه پسرک جوونی قد خیلی بلند، قیافش بیشتر میخورد که مثلا تو باندای قاچاق باشه هم چیزی، یعنی اصلا بهش نمیومد که توی یک کار ظریفی باشه. گفت اجازه است بیام تو؟ گفتم بفرمایید. من نشست تو. بعد یه عکس قدیم من نشوند، یه عکس سیاه‌سفید خیلی کوچولوی یک زنی بود از اواخر قرن 19 اوایل قرن 20 با همون لباسای اون موقع، فرض کنید زمان تایتانیک. گفتش که ببین تو میتونی تابلو رو برای من بزرگ بکشی؟ من چون محتاج بودم و فکر کردم که خب یه پولی ممکنه من بده. گفتم آره. بعد گفتش که خب چقدر میگیری اینو؟ یادم نیست بهش گفتم مثلا اینقدر من میگیرم.
ولی گفتم من امکانات کار ندارم. گفتم من نه رنگ روغن دارم، نه سپایه دارم، نه بوم دارم، هیچ ندارم. گفت من خانم سابقم نقاشی میکرد، بعد این جنساش جا مونده خونه من، میرم میارم برات ببین به درد میخوره. رفت این رو آورد، 2 تا کیسه نایلون پر رنگ روغن بود به اضافه یه سپایه‌های سفری. گفت اینا خوبه؟ گفتم از سرم هم زیاده. با همون رنگا و همون سپایه و همون امکانات خیلی کم در واقع من شروع کردم کارهای بزرگمو کشیدم. البته ناگفته نماند من تو اون آپارتمان 27 متری که خدمتتون عرض کردم که گفتم من میخواستم موقتا بمونم، 10 سال موندم. 10 سال من توی این اتاق هم خوردم، خوابیدم، پیاز داغ کردم، تابلوهای رنگ روغن 3 متری کشیدم، 10 نمایشگاه گذاشتم، با خیلی از شرکت‌های بزرگ چاپ آرت پرینت هلند و آلمان قرارداد بستم، با 10 شرکت نشر کتب کودکان و نوجوانان قرارداد بستم. خودم میرفتم کامیون میگرفتم، تابلوها رو بسته‌بندی میکردم میذاشتم توی کامیون میروندم تا هلند و اتریش و شهرهای مختلف آلمان و به نمایشگاه میذاشتم. ببینید من وقتی به آلمان رسیدم مصادف بود 1984 مصادف بود با دوران نئو اکسپرسیونیستای آلمان که خیلی جنجال را انداخته بودن با اون سبک کاری که داشتن و اینا. و طبیعتا خب هر کسی که از خارج از آلمان به آلمان می اومد و متوجه این قضیه میشد میگفت خب پس من نقاشی که میکشم به درد نمیخوره، باید من کاری بکنم که اینها هم میکنن. ولی من قبل از اینکه اصلا همچین فکری بکنم اینا البته رفتم قشنگ کاراشو نگاه کردم. نئو اکسپرسیونیسم آلمانی که به آلمانی میشه نوی ویلد. نوی ویلد یعنی وحشی های جوان. اضافه بر این که خب فهمیدم چرا این کارو میکنن، ولی از طرف دیگه متوجه شدم که این کارو فقط آلمانی‌ها میتونن بکنن. یعنی برای اینکه شما بخواید اونطوری کار بکنید باید یه آلمانی باشین. چون چیزی که متوجه میشید شما همزمان با نوع ویلدهای آلمان ترانس آوانگاردی ایتالیا متداول بوده. این دو تا جبهه مخالفن، هم دیگه دوست ندارن اصلا. آلمان‌ها از کار ایتالیایی خوششون نمیاد، ایتالیا از کار آلمانی‌ها خوششون نمیاد. اگه بخوایم بگیم که خب ما باید حتما پیرو اونا باشیم و حتما کاری بکنیم که آلمان‌ها می‌کردن، جواب اینه که چطور ایتالیایی‌ها یا فرانسوی‌ها اون کار نمی‌کردن، چون نمیتونستن. توی هر عمل هنری مسئله ژنتیک بودن این نوع عکس‌العمل یا عمل هم مطرح میشه. یعنی همه انسان‌های کره زمین یک جور نیستن متاسفانه. از نظر اون منبعی که ما بهش نیازمندیم یک اثر هنری رو خلق بکنیم. اتفاقی برای من افتاد این بود که من طبیعتاً کارهای نوی ویلدها رو من نگاه کردم، رفتم کارهای بازلیتس، والتر دان، مارکوس لوپرتس و اقسام کاراشون و نمایشگاهاشون رو دیدم، ولی متوجه شدم که این کار فقط کار نقاش آلمانیه. و بعد متوجه شدم که یک موج واقع گرایی در اروپا کلن داره رواج پیدا میکنه و اون خودش انگیزه شد که کار خودم رو یا حرکتی رو کرده بودم رو به عنوان غلط یا به بیراه رفتن تلقی نکنم. موضوعات یه مقدار به خیلی نامحسوس عوض شدن، ولی خیلی از کارهایی که در اینجا انجام میدادم اونجا هم ادامه دادم. هیته خیلی پیچیده و سختیه کار کردن در اروپا، علل خصوص در آلمان. من یادمه که یک پوشه‌ای رو به یک گالریست نشون دادم همون اوایل در شهر دوسلدورف. از من پرسید، گفتش که شما کجا تحصیل کردین؟ گفتم تهران. گفت میدونید که شما کسانی که در برلین تحصیل کرده باشند رو ما اینجا نمایش نمیدیم. تو همون جاهای اولی که من نمایش میدادم کارم رو طبیعتاً یک استقبال
نسبی شد با اینکه شما خارجی هستین و به این زودی نمیتونید جامعه غربی جا باز بکنین، ولی برای من کار میکردم. سال 1996 پدرم به سختی مریض شد و بعدش هم فوت شد. پدر تدفین شدن و مادر تنها موند. مادر که تنها موند طبیعتا من یه مقداری مجبور بودم به عنوان فرزند ارشد هی برم و بیام. خیلی مسئولیت‌های سنگینی گردنم. مادر خوش سنش دیگه بالا رفته بود و احتیاج به مداوا و پرستاری داشت و این کار رو هم من انجام دادم تا آخرین نفس. مادر هم یه موقعی عمرشو به شما داد و من از اون مقطع به بعد دیگه خیلی دیگه تهرانی شدم باز دوباره. اتفاقی که افتاد این بود که من از اون سال 1996 به بعد که چند بار اومدم رفتم اینا، دیگه یواش یواش گالری تو تهران زیاد شد. من جمله یک دو تا گالری دولتی باز شد و اینا. یادم هادی جمالی دوستم که خوش نقاش استاد دانشگاه و اینا منو میبرد تو این افتتاحیه‌ها و اینا. من خیلی غریب بودم تهران، اصلا هیچ چیزی نمی‌شناختم. بعد یه بار یادمه توی که این گالری دولتی افتتاح نمایشگاه بود، من رفتم تو حیاط سیگار بکشم. من سیگار می‌کشیدم، بعدم یه خانمی اونجا وایساده، سنش هم بالا، بعد هی به من نگاه میکنه، لبخند میزنه، سلام میده و اینا. من رفتم جلو عرض ادب بکنم، گفتم من شما رو به جا نمیام. گفت نه اصلا ما هم دیگه نمیشناسیم. گفت ولی من نمایشگاه سال 57 شما رو هیچ وقت یادم نمیره. حالا فکر کن چقدر سال گذشته و این خانم هنوز یادش بود نمایشگاه سال 57. اولین کسی که به من زنگ زد اونجا، اولین گالریست آقای تهرانی بود، گالری اثر، که پرسید گفت کارهای تو رو در تهران من دوست دارم بفروشم. گفتم آخه با اون قیمتی من اینجا میفروشم توی اروپا تهران مگه میشه فروخت؟ گفت نه من سعی خودم میکنم به همون قیمتی بفروشم، شما فقط کار بیار. بعد من یادمه که یک سری کارهای کوچیک میکس مدیا من به خودم آوردم و که سرش دعوا شد. هر کی می‌خواست خودش بفروشه. به پیشنهاد آقای پرویز ملکی مرحوم که گالری هما رو درست کرده بودن، من قبول کردم نمایشگاه بذارم بعد از 30 سال. کلا نمایشگاه گذاشتن برای من کار مشکلیه. دلیل عمده‌اش هم اینه که من برای هر کدوم از تابلوها یک مدت زمان خیلی زیادی رو لازم دارم. اینکه آدم میشینه یه گوشه‌ای و تک و تنها ریاضت و یک ریاضت خودخواسته‌ای در واقع آغشته است. به خاطر همینم خیلی طول میکشه تا من یک نمایشگاه انفرادی بتونم بذارم. برای این نمایشگاه من 6 سال واقعا سعی کردم که این اتفاق بیفته و بخشی از اینها مال 2-3 سال پیشه، بخششون خیلی جدیدن. در مجموع به نظر خودم پرکارترین نمایشگاهی که تا حالا گذاشتم، چون بالخصوص کارهای بزرگ، چون یه مقدار من به اصطلاح موضع‌گیریمو در مورد کارم تغییر دادم.
خب من تا یه مقطعی هدفم یه نوع بازنمایی واقعیت بود که نتیجه کار بیشتر میرفت شاید به سمت یک نوع هایپر ریالیسم. توی فواصل من یک گشت و گذارهایی داشتم تو موزه‌های بزرگ و اینا و خیلی کارهای دوران رنسانس و باروک و اینا رو من بیشتر روشون به اصطلاح تمرکز کردم. بعد یه چیزایی رو توی اونا دیدم که برام خیلی جذاب بود. دلیل عمده‌ش هم این بود که متوجه شدم پشت این کارها یک سری موضع‌گیری‌ها و حرکت‌هایی هست که در واقع مدرنیست‌ها بعدها به حساب خودشون میذارن و ادعا میکنن که اینها رو اونها کشف کردن و بهش توجه کردن، در صورتی که توی کارهای قدیمی‌تر از اونا این به اصطلاح این نوع حرکت‌ها شده بود. و من خیلی مجذوب این دیتیل ها و جزئیات و حرکت های فنی بود. یک بخشش هم غیر فنی بود، بیشتر حسی بود. برام خیلی جذابیت پیدا کردم و سعی کردم که توی کارم اتفاقات رو تجربه کنم.